آیا تا کنون کس را دیدی که سالها پس از پایان رابطه‌اش همچنان به عکس‌ها نگاه کند و نتواند قدم به آینده بردارد؟ کسی که سوگ برایش بی پایان است و در آن ماندگار شده. اورفئوس. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز قدم به دنیای اسطوره‌ای می‌گذاریم که از عمق عشق از دست رفته و ناتوانی در رهایی گذشته برمیخیزد. عقده اورفئوس که یک سندرم روان اسطوره‌ای است، در روانشناسی از این افسانه برمیخیزد. اورفئوس فرزند آپولو و کالیوپه موسیقیدان اسطوره‌ای بود که قدرتش در نواختن چنان بود که تمام موجودات زنده حتی سنگ‌ها را محصور می‌کرد. او عاشق اوردیس شد، نیمف زیبا، و با او ازدواج کرد. ولی یک روز این خوشبختی به پایان رسید. اوردیس در جنگل بر روی یک مار افعی قدم نهاد و گزیدگی او باعث بلافاصله جان باختن اوردیس شد. زندگی اورفئوس بدون اوردیس پایان یافته بود. اورفئوس به قلمرو مرگ سفر کرد، جایی که برای حادث و پرسفونه نواخت و خواند. میخواست عشق خود را باز یابد. آنها نیز تأثیر پذیرفتند و از عشق عمیق اورفئوس به همسرش متأثر شدند. حادث موافقت کرد اوردیس را بازگرداند، اما شرطی گذاشت. اورفئوس باید در تمام مسیر بازگشت جلوتر از اوردیس راه برود و تا زمانی که کاملا از دنیای مردگان خارج نشدند به عقب نگاه نکند. اورفئوس از خدایان تشکر کرد و شروع به بالا رفتن کرد، اما چون صدای قدم‌های اوردیس را نشنید شروع به ترسیدن کرد که مبادا حادث او را فریب داده باشد. شک تدریجی در قلبش جای گرفت. وقتی نزدیک خروجی دنیای مردگان رسید طاقت نیاورد و برگشت تا اوردیس را از پشت سر ببیند. اینجا بود که اوردیس به دنیای مردگان افتاد و برای همیشه در آنجا محبوس شد. از آن پس اورفئوس آهنگ‌های غمگین می‌نواخت و آرزوی مرگ می‌کرد تا دوباره با عشقش متحد شود. سرانجام توسط حیوانات وحشی در حالت جنون تکه تکه شد. پس از این افسانه پرمعنا به نمادهای کلیدی آن از نظر روان تحلیلگری می‌نگریم. 1. موسیقی جادویی، نماد قدرت عاطفی و خلاقانه‌ای که عشق به فرد می‌بخشد. 2. سفر به دنیای مردگان، تلاش برای احیای آنچه مرده و تمام شده. 3. نگاه به عقب، لحظه‌ای که شک، وابستگی به گذشته آینده را نابود می‌کند. 4. از دست دادن دوباره، درد مضاعف ناشی از امید واهی و تلاش ناکام. 5. مرگ اورفئوس، سرانجام مخرب کسانی که نمی‌توانند از گذشته عبور کنند. نه دنیا را دارند، نه دنیای پس از آن. تکه تکه شدن اورفئوس این نماد را نشان می‌دهد. کارولین گوردون، نویسنده آمریکایی و منتقد ادبی، سال 1944 مستقیما اسطوره اوردیس و اورفئوس را به عنوان یک اسطوره بازگشتی یا الگوی نمادین در ادبیات مدرن مطرح کرد و آن را اسطوره اوردیس و اورفئوس نامید. این الگو در زندگی امروزی شکل‌های مختلفی را به خود اختصاص می‌دهد. فردی که چندین سال از جدایی‌اش گذشته ولی همچنان پروفایل‌های یار گذشته‌اش را بررسی می‌کند و در سوگ می‌نشیند. یا فردی که در هر رابطه‌ای که قرار می‌گیرد رابطه جدید را با رابطه قبلی مقایسه می‌کند و نمی‌تواند در آن احساس راحتی کند. عقده اورفئوس شامل ویژگی‌های روانشناختی است که افراد را در چرخه مخرب زندگی در گذشته نگه می‌دارد. عقده اورفئوس در زندگی مدرن وسواس مداوم نسبت به رابطه یا شخص از دست رفته، عدم توانایی تشکیل روابط جدید به دلیل مقایسه با گذشته، تکرار الگوهای رفتاری که امید کاذب احیای گذشته را زنده نگه می‌دارد، اجتناب از پذیرش واقعیت پایان یافتگی برخی موقعیت‌ها و زندگی کردن در خاطرات به جای حال حاضر است. نشانه‌های هشدار شامل بررسی مداوم پروفایل‌های شبکه‌های اجتماعی، نگهداری وسواسی خاطرات، احساس پوچی در حال حاضر و ترس از تشکیل روابط جدید است. این الگو منجر به افسردگی، اضطراب و از دست دادن فرصت‌های زندگی می‌شود. درمان این عقده شامل 4 قدم اصلی است
ابتدا پذیرش واقعیت پایان رابطه و پرسیدن از خود آیا این شخص واقعاً باز می‌گردد. سپس قطع ارتباط دیجیتال از طریق حذف یا مسدود کردن در شبکه‌های اجتماعی و پاک کردن عکس‌ها و پیامک‌ها. سوم، ایجاد روال جدید شامل ورزش منظم، یادگیری مهارت‌های جدید و ملاقات بیشتر با دوستان و خانواده است و در نهایت اگر نشانه‌هایی مانند افسردگی طولانی مدت بیش از 6 ماه، اختلال در کارکرد روزانه یا افکار آسیب به خود وجود داشته باشد، کمک متخصص ضروری است. این فرایند شامل یادگیری عزاداری سالم، پذیرش تغییر و توسعه هویت مستقل از گذشته است. خانم هاویشام در رمان آرزوهای بزرگ چارلز دیکنز نمونه کلاسیک از عقده اورفئوس است. زن ثروتمند که پس از رها شدن در روز عروسی تا پایان عمر لباس عروس پوشید و در عمارت ویرانه‌اش زندگی کرد. او تمام ساعت‌های خانه را در 20 دقیقه به 9 متوقف کرد. لحظه طرد شدگی. به این ترتیب زمان را در آن لحظه تلخ منجمد کرد. خانم هاویشام خود را در گذشته زندانی کرد و دختر خوانده‌اش استلا را به ابزار انتقام تبدیل کرد. او نشان می‌دهد چگونه عقده اورفئوس می‌تواند از فرد فراتر رود و نسل‌های بعدی را نیز در چرخه مخرب خود گرفتار کند. جالب آنکه این شخصیت بر اساس مارگرت دیک، دوست واقعی چارلز دیکنز، در جزیره وایت خلق شده که پس از رها شدن در مراسم عروسی خود را از اجتماع جدا کرد. اما عقده اورفئوس در زندگی واقعی نیز نمونه‌های متعددی دارد. ماریا مونتسوری، بنیانگذار روش آموزشی مشهور، سالها پس از مرگ مادرش لباس سیاه پوشید و در سوگ عمیق به سر برد. حتی در دنیای حیوانات نیز این الگو دیده می شود. همچون هاچیکو، سگ وفادار ژاپنی که 10 سال پس از مرگ صاحبش هر روز به ایستگاه قطار می رفت و منتظر می ماند. داستانی که الهام بخش فیلم هاچی شد. عقده اورفئوس الگوی رفتاری عمیق و فراگیری است که با ناتوانی در رهایی گذشته و چسبیدن به خاطره‌ای که دیگر وجود ندارد تعریف می شود. عقده اورفئوس تنها یک اختلال روانی فردی نیست، بلکه در سطح اجتماعی و فرهنگی هم دیده می شود. فرهنگ رمانتیک مدرن با تبلیغ مفهوم عشق واحد و نیمه گم شده، رسانه‌هایی که بازگشت روابط شکست خورده را زیبا و قهرمانانه به تصویر می‌کشند و جوامعی که عزاداری‌های طولانی را نشانه وفاداری می‌دانند، همگی در تقویت این الگوی مخرب نقش دارند. نتیجه چنین فرهنگی تولید نسلی است که نمی‌داند چگونه به شکل سالم عزاداری کند، از گذشته رها شود و به سوی آینده حرکت کند. مکتب اورفئوس یا اورفئیسم یکی از فرقه‌های اسرارآمیز یونانی رومی است که در دل خود چگونگی غلبه بر عقده اورفئوس نهادینه شده. همانطور که مکتب اورفئوس بر پاکسازی اخلاقی برای شکستن چرخه تناسخ تاکید دارد، عقده اورفئوس نیز نیازمند پاکسازی روانی عاطفی است تا از چرخه‌های تکراری رفتارهای مخرب رهایی یابد که با درمان مبتنی بر این الگو از وابستگی به گذشته آزاد شده و به زندگی واقعی باز می‌گردد. این مکتب بر این باور است که تنها روحی که 3 بار زندگی پرهیزگاری داشته باشد می‌تواند از این چرخه رهایی یابد. عقاید اورفیک اساس مکتب فیثاغورسی و همچنین تفکرات افلاطونی است و در فضای بیکران سیارک اورفئوس 3361 در سال 1982 کشف شد. سیارکی از گروه آپولو که مدار بیضویش مدار زمین و مریخ را قطع می کند و ناسا آن را احتمالاً خطرناک طبقه بندی کرده است. و همچنین طبق اسطوره‌ها پس از مرگ اورفئوس، زئوس چنگ او را در آسمان قرار داد و صورت فلکی چنگ لیرا را آفرید که تا به امروز در آسمان شب قابل مشاهده است. حالا برایم بگو، آیا تا کنون در زندگیت خاطرات رو از گذشته داشتی که نتوانستی از آنها عبور کنی؟ آیا تا کنون سوگی را تجربه کرده باشی و همچنان در آن غرق باشی و فرصت‌های آینده را
از دست داده باشی. در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بنویس و این ویدیو را برای دوستانت ارسال کن. شاید رهایی در همین آگاهی نهفته باشد. گاهی بهترین عشق به گذشته رها کردن آن است. شکستن زنجیری که خودت هم تا به امروز از آن آگاهی نداشتی. شاید بهترین راه برای احترام به گذشته جرأت ورود به آینده باشد. تا درودی دیگر، بدرود.